سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. این روزهای گرم تابستونی که هوا به آدم اجازه نمیده در طول روز برای تفریح و خوشگذرونی از خونه بیاد بیرون، شبها با بهتر شدن هوا بوستانها و مراکز تفریح مملو از جمعیتی میشن که میخوان از هوای مطلوب و امکانات خوب به نحو احسن استفاده کنن. یکی از جاهایی که در مشهد این شبها استقبال زیادی ازش میشه باغستان ملت مشهده، مخصوصا قسمت دریاچه اون که واقعا با زیبایی منحصر به فردی ساخته شده و برای استفاده عموم داره فعالیت میکنه. من امشب به دریاچه باغستان ملت اومدم تا زیبایی و طبیعت بکر اینجا رو براتون به تصویر بکشم. با من همراه باشید. با توجه به اینکه شبها این دریاچه زیبایی بهتری نسبت به روز داره و حال و هوای خوشگلتری داره، من شب به این دریاچه اومدم. ولی شبها خب نسبت به روز فیلم برداری سخت‌تره، برای همین میخوام یکی از این قایق‌ها رو سوار شم و بتونم از نزدیک زیبایی ها رو بهتر به تصویر بکشم.
با توجه به اینکه شب بود و به خاطر انعکاس نور در دوربین فیلمبرداری سخت بود، ولی من سعی کردم زیبایی‌های اینجا رو براتون به تصویر بکشم. امیدوارم که پسندیده باشید. ممنونم که همراه من بودید. خوشحال میشم نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و با لایک کردن از من حمایت کنید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.